سلام، من شیدم و امروز قراره این عروسک جاکلیدی بامزه رو با هم دیگه ببافیم. این پروژه هم برای افراد مبتدی و هم متوسط مناسبه. میتونه یه جاکلیدی خوشگل برای خودت باشه یا یه هدیه عالی برای دوستات. قبل از شروع کار یه نگاه نزدیک به نتیجه نهایی بندازیم تا بدونید قراره چی بسازیم. برای بافت این عروسک ما به 2 رنگ کاموا نیاز داریم که ترجیحاً با همدیگه کنتراست بالایی داشته باشن. قیچی، چسب، چشم و قلاب شماره 3 احتیاج داریم و در نهایت سوزن. کارمون رو از قسمت پایین عروسک شروع میکنیم با 7 تا زنجیره. 5 تا پایه کوتاه میبافیم. روی پایه آخرمون 3 تا پایه کوتاه میبافیم، یعنی 3 تا پایه کوتاه روی همین یه پایه میبافیم. 3 4 تا پایه کوتاه میبافیم. روی پایه آخرمون یه دونه افزایش انجام میدیم. توی رج بعد میایم روی پایه اولمون یه دونه افزایش انجام میدیم. دونه اولتون رو علامت بزنید که ابتدای رج رو گم نکنید. پس یه دونه افزایش انجام دادیم. 4 تا پایه کوتاه میبافیم. روی 3 تا پایه بعدی افزایش انجام میدیم، یعنی روی هر پایه 2 تا پایه میبافیم. بعد از افزایشامون 4 تا پایه ساده میبافیم. 2 تا افزایش انجام میدیم. تعداد پایه هاتون رو توی این رج بشمارید، باید 20 تا دونه باشه. توی رج بعد میام یه دونه پایه کوتاه میبافم، یه دونه افزایش انجام میدم. یه پایه کوتاه، یه افزایش. بعد 4 تا پایه کوتاه میبافم. بعد از اینکه 4 تا پایه کوتاه بافتم میام یه دونه پایه کوتاه میبافم، یه دونه افزایش انجام میدم و این کار رو 3 بار تکرار میکنم. بعد میام 4 تا پایه کوتاه میبافم، 4 و میام همون پترن یه دونه پایه کوتاه یه دونه افزایش رو 2 بار دیگه انجام میدم. در انتهای این رج ما باید 26 تا پایه کوتاه داشته باشیم. توی رج بعد میام یه دونه پایه کوتاه میبافم، یه دونه افزایش انجام میدم. بعد 9 تا پایه کوتاه میبافم. بعد از اینکه 9 تا پایه کوتاه بافتم میام یه دونه پایه کوتاه یه دونه افزایش رو 2 بار انجام میدم. مجدد 9 تا پایه کوتاه میبافم. در آخر یه دونه پایه کوتاه و یه دونه افزایش انجام میدم. در انتهای این رج ما باید 30 تا پایه داشته باشیم. از اینجا به بعد حدوداً 8 تا 9 تا رج رو به صورت ساده روی همین 30 تا رج میبافیم. توی این قسمت من 9 تا رجم رو بافتم. میخوام جای دهن رو مشخص کنم. پس میام 15 تا پایه کوتاه میبافم. 1 15 تا پایه کوتاه رو بافتم. الان میام 15 تا زنجیره میزنم. 1 2 3 15. میام 15 تا پایه رو میشمرم و نمیبافم و از پایه 16 هم بافت رو شروع میکنم. اینجا پایم رو وصل میکنم. این صورت جای دهن ما مشخص شد. به بافتم ادامه میدم. 15 تا پایه کوتاه رو روی پایه کوتاه های قبلی بافتم. حالا 15 تا پایه کوتاه روی زنجیره ها می بافم. به این صورت
حواستون باشه که موقع بافت زنجیره هاتون دونه اضافه کم نکنید. در آخر این رج حتما دونه هاتون رو بشمارید که 30 تا باشه. 2 رج میایم ساده بافی میکنیم روی همین چیزی که بافتیم. 2 رج ساده بافیمون رو انجام دادیم. پایه کوتاه میبافیم و یه دونه کاهش انجام میدیم. 9 تا پایه کوتاه میبافیم و 9 تا. این پترنی رو که میگم 2 بار تکرار میکنیم، یعنی یه دونه پایه کوتاه میبافیم، یه دونه کاهش، یه دونه پایه کوتاه، یه دونه کاهش. پس یه دونه پایه کوتاه، یه دونه کاهش، بعد 9 تا پایه کوتاه میبافیم. در آخر یه دونه پایه کوتاه و یه دونه کاهش خواهیم داشت. یه دونه پایه کوتاه و یه دونه کاهش. در انتهای این رج دونه هامون رو میشماریم، باید 26 تا باشه. رج بعدی میایم کارمون رو با یه دونه پایه کوتاه و یه دونه کاهش شروع میکنیم. 4 تا پایه کوتاه میبافیم. اینی که میگم رو 3 بار تکرار میکنیم. یه دونه پایه کوتاه، یه دونه کاهش. مجدد 4 تا پایه کوتاه میبافیم. پترن قبلی کاهشامون رو 2 بار دیگه تکرار میکنیم، یعنی یه دونه پایه کوتاه، یه دونه کاهش، یه دونه پایه کوتاه و یه دونه کاهش. انتهای این رج 20 تا پایه خواهیم داشت، یعنی ما تو رج قبلی 6 تا پایه کم کردیم. دقت کنید این قسمت بالای سرمون کچلی احمقمون داره شکل میگیره. توی رج بعد ما کارمون رو با یه کاهش شروع میکنیم، یعنی دونه اولمون رو کاهش انجام میدیم. 4 تا پایه کوتاه میبافیم. 3 تا کاهش پشت سر هم انجام میدیم. 4 تا پایه کوتاه میبافیم و بعد 2 تا کاهش انجام میدیم. رج بعدی دیگه رج آخرمونه و فقط 7 تا کاهش انجام میدیم. یه همچین حفره‌ای برامون ایجاد میشه. اینم داره. پایه آخر رو یه دونه پایه خوابیده میزنیم. توی رج آخر 7 تا کاهش انجام دادیم. پایه آخر رو یه پایه بخیه یا پایه خوابیده میزنیم و نخمون رو قیچی میکنیم و در میاریم. قرار نیست دونه ها رو جمع کنیم، فقط این نخ رو پشت کار با سوزن مخفی میکنیم. اینجا قرار باز بمونه که این بند جاکلیدیمون از توش رد بشه. این از بدن عروسکمون. بریم که لباشو با هم دیگه ببافیم، لبای خوشگلش رو. برای بافت لبها من از کاموای زرشکی استفاده میکنم. میایم کاموا رو به قسمت باز شده یا به قسمت جایی که دهن قراره که نصب بشه، لب نصب بشه، وصل میکنیم. 15 تا پای کوتاه میبافم. من 15 تا پایه ساده بافتم. یه پایه میام این وسط میبافم، یعنی وسط 2 تا لبا، و دوباره 15 تا پایه کوتاه دیگه روی قسمت بالایی میبافم، یا همون قسمتی که زنجیره هامون بود. 15 تا پایه روی پایه زنجیره هم بافتم و یه دونه هم این وسط بافتم. توی رج بعد 15 تا پایه کوتاه میبافم، یه دونه افزایش انجام میدم. دوباره 15 تا پایه کوتاه میبافم و این قسمت یه دونه افزایش انجام میدم. در پایان این رج ما 34 تا پایه خواهیم داشت. توی رج بعدی میام 15 تا پایه کوتاه میبافم، 2 تا افزایش انجام میدم، مجدد 15 تا پایه کوتاه میبافم و 2 تا افزایش انجام میدم. خب انتهای این رج 38 تا پایه خواهیم داشت. توی رج چهارم من مجدد میام 15 تا پایه میبافم،
این قسمت 4 تا افزایش انجام میدم، مجدد 15 تا پایه میبافم و توی این قسمت 4 تا افزایش انجام میدم. در انتهای این رج ما 46 تا پایه خواهیم داشت. این آخرین رجی بود که ما افزایش انجام دادیم. توی این رج ما 46 تا پایه داریم. حالا میایم یه رج ساده پایه کوتاه روی این پایه ها میبافیم. من 46 تا پایه ساده بافتم، یه رج دیگه مونده، ولی همینطور که میبینین این لبای شطوری شکل گرفتن. توی یه رج آخر میایم 15 تا پایه میبافیم، 4 تا کاهش انجام میدیم، مجدد 15 تا پایه بالا میبافیم و 4 تا کاهش انجام میدیم. آخرین کاهشم رو هم انجام دادم. بعد یه دونه پایه خوابیده یا پایه بخیه میزنم و نخم رو قیچی میکنم، میکشم بیرون. اینم از لبای شطوری. بعد از اینکه کارمون تموم شد، نخ رو قیچی کردیم، این لبا رو برمیگردونیم مثل یقه اسکی. این نخ رو هم مخفی میکنیم پشت کار. شخصیت اصلی این کاراکترمون و ظاهر نهاییش رو این لبا شکل میده. 4 تا دست و پا نیاز داریم. من 3 تاشو بافتم. برای 4میش همشون مثل همه، فکر نکنید که 4میش این شکله. میایم 8 تا زنجیره میزنیم. 1 2 3 4 5 6 7 و 8. از پایه دوم شروع میکنیم. یه پایه متوسط میزنیم، یه پایه کوتاه میزنیم، 5 تا پایه خوابیده میبافیم. و بعد نخمون رو قیچی میکنیم. دستمون رو میدوزیم. قبل از اینکه برم سراغ ادامه بافتم و این توپ و این بند رو ببافم، میخوام چشماشو بچسبونم. این مرحله مورد علاقه منه، چون تا قبل از چسبوندن چشم ها شخصیت عروسکمون مشخص نیست. اینکه مهربونه، شیطونه، یا مثل این احمقه. یه دوست احمقه دیگه پیدا کرد. برای بافت توپ از کاموای زرشکی استفاده میکنیم. کارمون رو با یه حلقه جادویی شروع میکنیم و 6 تا پایه کوتاه روی حلقه جادوییمون میبافیم. رج بعد میایم روی همه این 6 تا افزایش انجام میدیم. رج بعد میایم یه دونه میبافیم و یه دونه افزایش انجام میدیم. در انتها 18 تا پایه خواهیم داشت. رج چهارممون روی همین 18 تا پایه 18 تا پایه کوتاه میبافیم. توی رج بعد میایم یه دونه پایه میبافیم و یه دونه کاهش انجام میدیم. خب تا اینجا ما 12 تا پایه داریم. توی رج آخر میایم 6 تا کاهش انجام میدیم. خب اضافه نخمون رو میچینیم. توی توپمون رو با الیاف پر میکنیم. الیاف رو کم کم اضافه میکنیم تا کارمون شکل بگیره. حتی برای پر کردن توپتون میتونید از کانواهایی که از کارهای دیگه‌تون مونده استفاده کنید. بعد میام توپمو جمع میکنم. نخمون رو پشت کار قایم میکنیم. اینم از توپ عروسک ما. میام از این پایین توپم شروع میکنم. نخم رو به توپم وصل میکنم.
و 40 تا زنجیره میزنم. خب بعد از اینکه 40 تا زنجیره زدم نخم رو قیچی میکنم و به قسمت پایین توپم میدوزم. از توپمون هرچی نخ اضافه داره میچینیم. از این قسمت با یه قلاب میکشیمش تو. حالا چجوری از این استفاده میکنیم؟ بند جا کلیدی عروسک رو داخل حلقه کلیداتون بکنید به این شکل. کلید رو ازش عبور بدید و بکشید. خب کلیداتون به عروسک وصل شد و به این شکل. قیافه این آدم احمق داره. اینم از جا کلیدی عروسک ما. اگه این آموزش برات مفید بود پس حتما ویدیو رو لایکش کن و با دوستات به اشتراک بذار و حتما توی کامنت ها برام بنویس که دوست داری آموزش بعدی چی باشه. من شیده هستم و توی کانالم دنیایی از عروسک های دستباف منتظرتونه.